تبریک میگم، تو عنوان نگهبان شیفت شب ایستگاه مترو طالقانی استخدام شدی. معمولا قطارهایی که از این مترو حرکت میکنن مسافری ندارن، یا بهتره بگم مسافر عادی ندارن. وظیفت ساده است، چراغ‌ها روشن نگه دار، اتاق کنترل رو ترک نکن و از هم مهمتر قوانین رو هرگز فراموش نکن. قانون اول، هر شب ساعت 1:17 قطاری وارد ایستگاه میشه. اگه صدای پیاده شدن شنیدی، اصلا از اتاقت بیرون نرو. دوربین‌ها ممکنه چهره نشونت بدن که انسان نیست. واکنش نشون نده، اونا دنبال تو میگردن. قانون دوم، دوشنبه بین ساعت 3 تا 3:15 چراغ یه قطار خراب از تونل شهری روشن میشه. سریع در تونل رو قفل کن و نذار کسی وارد بشه. هر صدایی که از پشت در شنیدی بگو شیفت تو تموم شده. قانون سوم، اگه مسافری با لباس خیس وارد شد و گفت از ایستگاه بعدی اومده، اصلا به چشماش نگاه نکن. اون ایستگاه 3 سال پیش به خاطر آب گرفتگی بسته شده. اون مسافر هیچ وقت نباید اینجا باشه. قانون چهارم، اگه خودت رو از پشت شیشه اتاق کنترل دیدی، سریع برق رو قطع کن و تا طلوع آفتاب صبر کن. هرگز نباید 2 نسخه از تو توی ایستگاه باشه. خبر خوب اینه که تو میتونی یه همکار برای خودت انتخاب کنی. برای راهنمای بیشتر فالوم کن. موفق باشی.